شاهمیر، میشه وقتی رسیدی زنگ بزنی؟ راستی هدیه منو ندادی. من که گفتم یادم رفته. وقتی اومدم میگیرم بهت میدم. نه، نمیخواد چیزی بگیری. همینو بنداز گردنم. من فکر میکنم که بهم گردن بنده طلا دادی. داری شرمندم میکنی؟ مگه میتونم شرمندت کنم؟ آزرا، تو میدونی تو کاملا دیوونی. اون عشق نیست اگه آدمو دیوونه نکنه. من دیگه میرم. شاهمیر، حالت خوبه؟ رسیدی؟ آره، همین الان رسیدم. خدا رو شکر. با هم در تماس باش. باشه، شب بخیر. یه لحظه، هوای اونجا چطوره؟ آزرا خوبه، یکم گرمه. من خیلی خستم. یه دوش بگیرم، تو بخواب. شب بخیر. خوب بخوابی. باشه، دوستت دارم. خدافظ. هنوز نخوابیده؟ مگه قبلا نمیخوابید؟ میدونی حکمت خدا هم خیلی عجیبه ها. گاهی یه عالم شادیه، اما گاهی یه خوردم حس نمیشه. باشه دیگه، غذا درست کردم، حاضر میکنم. لباستو عوض کن.